سلام دوستان عزیز و گرامی. داستان غم‌انگیز آخرین شیر افغانستان. مرجان در سال 1976 تولد شد. در سن 2 سالگی به افغانستان آورده شد. مرجان تحفه‌ای بود از طرف دولت جرمنی برای مردم افغانستان. در اواخر حکومت شوروی در سال 1966 به افغانستان آورده شده بود. زمانی که افغانستان وارد جنگ‌های داخلی می‌گردید، مرجان و سایر حیوانات وضعیت خیلی بدی داشتند. در جریان جنگ‌های داخلی یکی از افراد مجاهدین کوشش می‌کند تا غیرت خود را برای سایر افراد خود نشان بدهد. وارد قفس مرجان می‌گردد و مرجان بالای او حمله ور می‌گردد. در نتیجه آن شخص زخمی می‌گردد. فردای آن روز برادر آن شخص با نارنجک بالای مرجان حمله می‌کند و مرجان چشم گوش خود را از دست می‌دهد. زندگی مرجان بسیار غم‌انگیز می‌گردد. بعد از حکومت مجاهدین، زمانی که طالبان به قدرت می‌رسند، تمامی باغ و وحش را مسدود می‌کنند و معاش کارکنان آن در نتیجه هم بند می شود. زندگی بالای انسان ها که سخت گردیده بود، حیوانات هم سخت گردید. مرجان سالهای بدی را می گذرد تا اینکه در سال 2001 زمانی که آمریکایی ها افغانستان را اشغال می کنند، مرجان توسط سازمان های CE جهانی تداوی می گردد، اما خیلی از وقت گذشته بود. درست بعد از سیر از تداوی مرجان جان خود را از دست می دهد و داستان غم‌انگیز سالهای متمادی را به پایان می دهد. مرجان داستانی است از درد و رنج مردم کابل که در جریان جنگ‌های داخلی بود. بالاخره مرجان وفات میکند و سمبولی از آزادی، غم و اندوه کابل میگردد. اکنون مجسمه از مرجان در باغ و وحش شهر کابل ساخته شده است. تشکر از اینکه ویدیوی ما را تماشا کردین. دوستان عزیز، چینل ما را حتما سابسکرایب و لایک کنید.